سلام بچه‌ها، چطورین؟ برگشتیم با قسمت دیگه از آموزش طراحی یو آی با فلاتر. طبق نظرسنجی که در پیج اینستاگراممون انجام دادیم، این طرح برای این هفته انتخاب شده. پس با ما همراه باشید که ببینیم چطور این طراحی رو پیاده سازی می‌کنیم. به صفحه ساین اپ اسکرینمون میریم. با استفاده از ویجت استک و ایمیج اسید پس زمینمون رو پیاده سازی میکنیم. یک ویجت کانتینر اضافه میکنیم و درونش تکست فیلد قرار میدیم. با استفاده از ویجت پوزیشن محل قرارگیری ویجت کانتینر رو تغییر میدیم. به ویجت تکست فیلدمون دکوریشن میدیم.
برای دریافت سورس طراحی میتونید به گیتاب من مراجعه کنید. Yes, indeed. یک ویژت کانتینر اضافه میکنیم و با استفاده از ویژت پوزیشن رو به انتهای صفحه انتقال میدیم. به ویژت کانتینرمون دکوریشن میدیم. یه ویژت رو اضافه میکنیم و در اون چند ویژت ایمیج اسید قرار میدیم.
ویژه تکستمون رو اضافه میکنیم و بهش استایل میدیم.